اسم اصفهان به خاطر هنرش به ویژه صنایع دستیش در تمام دنیا شناخته شده است. خب مسلمه این همه آثار برجسته و فاخری که توی بازارهای این استان پیدا می‌کنین ثمره هنر و تلاش ساکنین شهرهای مختلف این استان که قرن‌هاست به ایران و جهان نشون دادن که چقدر هنرمندند و چقدر خوش‌ذوق. اینجا توی هر شهری از این استان زیبا که قدم بگذارید هنر رو به زیباترین شکلش میتونین تو تار و پود جامعه لمس کنید. هنر بافتن تقریبا تو خون مردم ایرانه. این انگشتا خوب میدونن چجوری برقصن تا هر علاقه من به هنر و صنایع دستی رو مجذوب خودشون کنن. در شهر نجف آباد این دست ها سال هاست چوب درخت ارغوان رو به هم میبافن تا امروز میراث ارزشمندی از زیبایی رو به ما هدیه بدن. ارغوان بافی هنری گره خورده با طبیعت. ترکه های درخت ارغوان اصلی ترین ابزار کار ارغوان بافان در نجف آباد. این منطقه با آب و هوای گرم و خشک مکانی مناسب برای رشد گیاه ارغوانه. همه فصلی نیست. فصل بریدن میگم که از اول مهره تا آخر اسفند. از مرحله کندن شاخه ها، پاک کردن اون و آماده کردنش برای پروسه بافت تا حتی نحوه در هم تنیدن این ساقه ها توی همدیگه واقعا کار دشواری و این همه سرعت و مهارتی که میبینید نتیجه سالهای طولانی تمرین و کار در این حرف است. ممکنه فکر کنید چطور شاخه های خشک یک درخت میتونه مواد اولیه برای یک شاخه هنری به این زیبایی و ظریفی باشه. خب باید بگم شاخه ها اونطور که مینمایند نیستن. این چوب ارغوان قاعدتا اینا خودش از نرمه حالت روغنداری داره. ساقاشن هم اینا قشن خون فرمان برمداره یکی میگه مثل ترک تر میمونه. اینا قشن خون نرم. ولی خب موقع که خوش باشد اونا خب نه اون موقع اینا رو با میخزن میشه. ولی الان اینا هر کاش ما باقی میکنیم اینا چرا میشه فرمان برمیداره میشه همه کارش میکنیم. با این حال امروز تعداد اندکی از هنرمندان به این حرفه میپردازند و با اومدن ظروف پلاستیکی تقاضا برای این سبدها کم شده. به همین دلیل امروز دیگه تعداد کمی از افراد با این هنر سنتی آشنایی دارند. برای نمیرم سبد شستن میبرن، برای گل کاشتن میبرن، برای نمیدونم ضرب و ظروف و ایستاق آخر مشونا میذارن داخلش اونجا میذارن. بعضی روسا ها که میبرن میگن برای نون، سبد نونی بهش میگن که میبرن مثلا نون که از تنور در میاد میخواد میریزم مثلا داخلش رو میامیره. ولی خب بیشتری الان که مثلا خوب در استقبال که هم میبرن که چه شهردار یا چه اینا میبرن برای کاشتن گل.